بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیک یا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب وصی رسول الله. در ادامه توضیحات مربوط به جلد اول کتاب شریف القدیر دیدیم که مرحوم علامه امینی خاصگاه حدیث قدیر و واقعه قدیر رو در قرآن بیان کردن، یک، و بعد بحث حدیث قدیر رو مطرح کردن، اونم هم به نقل صحابیان، هم تابعیان، هم عالمان اهل تسنن فراوان و مدارک و مصادر متعدد که این همه گفتگو شد. بعد قدیر رو در تاریخ دنبال میکنن و خیلی جالبه این مطلب که قدیر از همون اول به عنوان عید شناخته میشده و عید بودن قدیر منحصر به سالهای سلطه شیعیان یا زمانی که قدرت به دستشون بوده منحصر به این زمانها نیست. از همون اول اسلام این قدیر به عنوان عید مطرح بوده و به شکلهای مختلفی، یعنی این عید بودن به شکلهای مختلفی ابراز شده و اظهار شده. خب این قسمت رو مثل قسمت‌های قبلی دوست داریم که از بیان شیوا و فصیح جناب استاد احمد امینی بشنویم که جلوه عید بودن قدیر در تاریخ اسلام چگونه است، از همون قرون اولیه اسلامی تا به امروز. بفهمید جناب امینی، در خدمت قربان شما، مخلص شما، حضور شما عزیزان بر ما جان بخشه. خدمت شما عرض بکنم که ایشون نکته بعد از اینکه مطالب رو در مورد آنچه که گذشت سند و خدمت شما عرض کنم، آیات مربوط به این رو ذکر میکنم، فرمان میرسن به اینکه عید قدیر در اسلام. این در اسلام اشاره به این مطلبه که قربانت گردم این انحصاری به شیعه نداره و غیر شیعه هم اینو چند، این بخش رو چند این قسمت از کتاب در چند فصله. یکی این که میفرماییم که آقا جون عید قدیر رو از همون زمان نبی اکرم، از همون روز واقعه قدیر همه عید گرفتن، این یکی. دوم این که تا الان هم که ادامه داره، ادامه و استمرار و عید گرفتن این روز مبارک منحصر به شیعه نیست، غیر شیعه هم حتی عید میگیره. بعد میگن اینها این کتاب تحقیقات تاریخی داره که تمام امت اسلامی در شرق و غرب عالم تمام اینها این روز رو مبارک میدونن و عید میگیرن. و خدمت شما عرض بکنم که شواهدم آورده از وفیات ابن خلکان که خیلی جالبه، میگه اتصال و معلات، همه این رو بر این اتفاق نظر دارن که این روز رو روز عید بنامن، این روز قدیر رو. مصادر رمزه کرده. این یک مطلب. مطلب دوم این که آنچه که جالبه اینه که در همون روزی که این واقعه مبارک روی داده، بله، آمدن بزرگان، همه تبریک گفتن، همه صحابه، و بین بزرگان صحابه این معروف به حدیث تهنئت تبریکگویی، شخص ابوبکر بودن، شخص عمر بوده، آمدن تبریک گفتن. متن تبریکشون جالبه. خب این تحت عنوان حدیث تهنه است، اینی که دارم عرض میکنم که خدمت شما عرض بکنم، صحابه آمدن
و تبریک میگفتن. بله. متنای مختلفی داره، اما مثلا از جمله این داره که خدمت شما عرض کنم که آمد حضرت مردم آمدن بیعت کردن با امیرالمومنین. بله. حالا مردان به صورت معمول، خان مخدرات هم به اصطلاح به روش خاصی آمدن به اصطلاح برای حجاب آمدن بیعت کردن با امیرالمومنین، که حالا توصیفاتشو بزنیم که خلاصه همه بیعت کردن، حاضرین آمدن همه بیعت کردن. و تبادن این چی گفتن؟ گفتن سمعنا و اطعنا لما امرنا الله و رسوله بقلوبنا و انفسنا و السنتنا و جمیع جوارحنا. الله اکبر. اینجا هم خوشمزه است. و کان اول من صافق رسول الله، یه اینجا سختی داره که روایت ابو بکر، عمر، طلحه، برده زوبه، ثم باقی المهاجرین، مهاجرین و ناس علی طبقاتهم به مقدار منازل. اینا اولین هایی بودن که بیعت کردن، جزو پیشروان. بله. تبریکو بودن. و از مطالبی هم که گفتن، یکی از چیزهایی که خیلی جالبه، حالا نقرای جالبی داره، اما اینه، اینه که خدمت آقای خودم از مصادر مهم نقل کردن که ثم جلس امیر المؤمنین به امر من النبی صلی الله علیه و آله فی خیمت تخص به، که مردم می آمدن تبریک می گفتن و فیهم عمر ابن الخطاب. چی میگفت عمر تبریک؟ بخن بخن یا ابن ابی طالب، اصبحت مولای و مولا کل مؤمن و مؤمنه. بعدش هم حضرت فرمودن که نبی اکرم صلی الله علیه و سلم که به امهات المؤمنین بیان وارد بشن تبریک بگن و داستان. خلاصه همه آمدن تبریک گفتن. یعنی در واقع بنای این عید رو خود پیغمبر گذاشتن. بله. در همون جا، در همون محل واقعه قدیر. بله. بله. و بعد هم در واقع سنت خلفا بوده است. بله آقای من. یعنی من اگر این نتیجه رو اینجوری عرض کنم، اگر غلطه تصحیح بفرمایید، به این که اگر کسی واقعا سنی واقعی باشد، بله، یعنی جشن بگیره، باید جشن بگیره به تبعیت از خلفا، به تبعیت از خلیفه. بله. اول و دوم باید. بله. واقعا جشن. بله. بگیره قدیر. بله. و لذا الان من اینجوری میخوام نتیجه بگیرم تا همین جای قضیه، که الان ما نباید جواب پس بدیم که چرا قدیر میگیریم. نه. اونها باید جواب پس بدن که چرا قدیر نمیگیرند. دقیقا. در واقع سنت خلفا است. بله. آقاش. احیای سنت خلفا چرا نمیگیرند؟ کما که بعضی جاهاشون میگن اونایی که نمیگیرند. اونایی که نمیگیرند. بله. اونایی که میگیرند که خب بله. بله. خب این تا اینجا مال. بله. اون سالهای از 60 تا مستر نقل کرده. بله. خدمت شما. خب. عرض بکنم دیگه غیر از این به روش های دیگر ظاهرن باز این عید بودن رو نشون داده. بر. بعد از داستان تهنیت. این داستان تهنیت. بر. غیر از این دیگه خدمت شما عرض بکنم این از 60 مستر را نقل کرده. این داستان هنیان لکه از بخت مولا کل مؤمنن و مؤمنه. و برای این مطلب هم حتی بعضی جاها با افراد مهاجه میکرده خلیفه دوم. بله. حتی بعضی ها اگر ایرادی می گرفتن نسبت به علی ابن ابی طالب روحی الله الفدا، این در مقام مهاجه برمی آمده و می گفته خودش دفاع می کرده، دفاع می کرده که تو داری به کسی ایراد می گیری که مولا کل مؤمن و مؤمنه. این بر. یعنی به صور مختلف، نه فقط تو این حدیث تهنعت که هست. یه روش اید گرفتن، یه روش دیگر حدیث روزه قدیره. بله قربان. بله. سیام و یوم قدیره. خب بعد اینجا خدمت شما عرض بکنم که این خدمت شما یک نکته داره که عید القدیر عند الاطره. بله. که اینجا اهمیتشو خدمت شما عرض بکنم و مقام این روز رو ذکر میکنن.
از منابع مهم امامیه. بله. و به تحقیق مطلب میپردازن، بعدش میرسن به تتویج روز قدیر. بله. صاحب الخلاء این اش مخصوصا این رو ذکر میکنن که این خلافت کبرای الهیه، نه به عنوان تتویج. خودش لغتا یعنی چی که الهی؟ یعنی تاجگذاری قربانت گردن. بله قربان. تتویج یوم القدیر، خدمت شما عرض بکنم که و منظورشون چی اساس نیلوه یعنی؟ به ولایت العهد نبی اکرم امامه داشتن سفید. بله. خدمت شما عرض کنم در اون روز مبارک امامه سفید خودشون رو بر سر مبارک مولا گذاشتن و اسم اون معمول حضرت این بوده که به خیلی از اونچه که استفاده میکردن اسم میذاشتن براش، مثلا برای اسبشون اسمی داشتن، برای خدمت شما بعضی از وسائلی که ازش استفاده میکنن اسم میذاشتن. بله. این اسم صحاب بوده، اسم اون امامه سفیدی که صحاب. خدمت شما عرض بکنم که حالا بعضی ها بر همین بعدش وقتی می آمدن حضرت به بعضی مناسبت ها مولا اون امامه سفید رو به سر مبارکشون می داشتن، امامه که افراد با شوق و ذوق صحابه می گفتن جا علیون فسحا. حالا بعدش یعنی داره میاد با حشمت و هیبتی داره میاد. خدمت شما عرض بکنم حالا بعضی ها این معنای دیگه گرفتن و صحاب رو فکرنن، یعنی ابر و خلاصه تفسیرهای خیلی عجیب و غریبی کردن. اما قضیه اینه که این تتویج، اینه که فرمودین کانت له امامتون تسمى السحاب فوهبها من علی فربما طلع علی فیها فیقول صلی الله علیه وسلم اتاکم علی فی السحاب. این در بحر زخار، یعنی در واقع با بله با امامه سحاب بله که امامه پیغمبر بوده. بله قربان گردن. بله. خدمت شما عرض بکنم که بعد تا آخرش میگه قال الامینی، این مقصودشون بوده، حالا بعضی جور دیگه معنی کردن اون داستان دیگه است. خدمت شما این هم از مصادر مهمی این تجویز را آورده. یکی از داستان، یکی حالا این حول سند حدیث را هم عرض بکنم، این تجویز و اینها، این نکته اجازه بدید حالا خیلی مختصر ببینید، خیلی از حالاتی که اینجا داره ذکر میشه انسان تصور میکنه که آنچه که در مسئله واقعی قدیر بوده مسئله حکومته. بله. تتویج و آخه عادت ذهنی مونه دیگه، الان یه نفر پادشاه شده میشه تاجگذاری میکنه. بله. اساس دین حق که اوج و کمالش به وسیله نبی اکرم ارائه شد، به بشر القا شد، اصلا القاء حکومت غیر خداست. اگر برای کسی هم حکمی گفته شده در راستای همون حکومت حق، حکومت به این معنایی که الان معلوف ذهن ما هست نبوده، چه اون موقع چه تا حالا. حالا معنی حکومت خدا هم سر جاش مشخصه، حالا این بحث مفصلیه که به جای خودش خواهیم داشت. اما آنچه که مهمه اینه که از این احادیث اینه که ایشون کلمات رو به این صورت به کار میبره، مقصودشون اینه که ما فکر نکنیم این یه چیزی بوده این همین مراسمی که گرفته میشه. نه بابا جان، یک نفر در مقام انسانیت، در مقام ولایت، یعنی به اوج انسانیت و کمال رسیده، مورد رضای حق قرار گرفته، خداوند انسان را خلق کرده که انسان باش. بله. هر چیزی کمالش اونی دیگه، مثلا فرض بفرمایید که هر موجودی بله اون به هدفی که خلق شده وقتی برسه به کمال خودش، به کمال رشدش برسه، یعنی محقق شده.
این غایت الهی خلقت. این موجودات مبارک هم چون خداوند خلافت خودش رو به انسان داده، بله، که آقا جان من به تو این علم رو، به تو این دانش رو، به تو این روح رو، به تو این امانت رو میدم که بتونی از تمام موجودات سیطره پیدا کنی بر دنیا، بله، تا اینکه به مقام انسانی برسی، اون بعد الهی خودت رو به این دنیا نشون بدی در آفاق. بعد الهی داره انسان، این میتونه به فعلیت بشه، این چی میگن پتانسیل داره، این قدرت و این استعداد رو داره. حالا یک موجود وجود مبارکی مثل وجود نبی اکرم روحی الله الفدا، مثل وجود امیرالمومنین روحی الله الفدا، اینها اینو به فعلیت رسوندن. برای همین میفرمایید که آقا جان اون چی که ما داریم بر شما به عنوان کتاب خدا میگیم، این روحشه، این ممثل این قرآن، قرآن ناطقه، این قرآن مجسم قربانت. خب به همین مناسبت این رو حالا این تاج افتخار حقه، نه اون چیز. چون حالا اگر یه فرصتی بشه حالا برسیم به این مفادش، چرا اصرار دارم این مطلب رو؟ به دلیل اینکه تمامی حکومت‌ها حالا میخواد هر جور باشه، میخواد هرچ، این همه کراسی‌ها و نمیدونم این نوع انواع مختلف حکومت هست، اینا اعتباری هن. حالا یا اعتبار در هر صورت اعتبار یه زمانی آرا هستن، اعتبار سلطنتیه یا هر اعتباری که هست، بله، اینا اعتباری هن. اما مقام ولایت اعتباری نیست، حقیقیه. یعنی ربطی به این نداره مردم بخواهن نخواهن، مردم بخواهن چه کسی قبول بکنه نکنن. حالا اینو اگر هر موقع صلاح دونستید یه مقدار مختصری خدمتتون عرض کنم. خب این تمام شد. اینجا یه نکته ای رو تتمه بحثه که میخواد بیاد بگه که آقا جان این اثبات این صحت حدیث، حالا اون چون در هر صورت قرآن قطعی و صدوره دیگه، اینو که طلبه ها درسته. یعنی این یه لفظی هستش قطعی و صدوره، اما در مورد حدیث سخن زیاد گفته میشه. بله. وقتی این دوتا کنار هم قرار بگیرن، یه حدیثی تواترش، اونم هم داره اینها رو اشاره میکنه در اون قسمت ها، اینه که به ترتیب تاریخ میاره، میگه این خودش اینا تواتر میرسونه ها. در اینا که ما داریم از قرآن میگیم این روایت داره زیل این قاعده یعنی داره مطلبیست که همینجوری در همه زمانها داره تکرار این داره میشه. من دارم میگم از قرن دوم، از قرن سوم نقل کردن تا الان رسیده، این خودش این تواتر داره قربانت گردن. درسته. و بعدش هم حالا این تواتر این دیگه شکی نداریم که این، بله، مطلب وقوع شکی نداریم، تو قرآن آمده و بعدش میاد برای حفاظ اثبات، بله، اعلام فطاهر، بزرگان، اینها کسانی هستند که صحت این حدیث رو اثبات کردن و تواترش رو. این تواترش خیلی مهمه. اینجا تواتر سندیه. بله. از این به بعد دیگه از اینجای قدیر میره جلو تا ده قدیر تواتر معناییه. میرسیم انشاءالله به اون قسمت. خب پس ما در این برنامه بحث عید بودن قدیر رو دیدیم که یک عید اسلامی است و نه شیعی، مربوط به سالهای اخیر نیست، مربوط به از صدر اسلام مطرح بوده به عنوان عید، بزرگان صحابه و در رأسشون خلیفه اول و دوم این روز رو به عنوان عید به رسول خدا تبریک گفتن. حدیث صادر شده از رسول خدا به این که این روز رو هر کس روزه بگیرد چه فضائلی دارد و در منابع تسنن اینها اومده، تاجگذاری اومده که امامه بر سر گذاشتن و خلاصه اینها هر کدام اینها یه نوع پیام این رو داره که قدیر یک عید اسلامی است و هر کس که مسلمان است باید این عید رو گرامی بدارد. خدا را شاکریم که ما به این کلام پیامبر و به این حقیقت مسلم اسلامی الحمدلله عمل میکنیم. آرزوی اون روزی رو داریم که همه دنیا واقعا به این حقیقت برسه و این قدیر رو عید بگیره و پیام مهمی که در قدیر هست ببینه که چقدر به لحاظ رفتاری و تربیتی
مؤثره و چجور صفحه وجود آدم و صفحه زندگی افراد رو، زندگی فردی و اجتماعی رو عوض میکنه. آرزومند اون روزی هستیم که در زمان ظهور دولت حقه حضرت بقیت الله ارواحنا فداه قدر این عید قدیر شناخته شود و عید بودن عید قدیر به خوبی برای همه مردم روشن و واضح بشود. و صلی الله علی محمد و آل محمد. Oh, my God.